सलाम अलैकुम दोस्तों। आज इमरोज़ बाज़ एक नकल की ज़िंदगी में रब्त दरा परेशान आते में खुदा रहमत कना बाद अज आज़ादी पाकिस्तान वो ज़मान द हिंदुस्तान में शिश्ती आज़ादी सब पाकिस्तान शुद बस द फौज शामिल शुद खुदा रहमत कना सरदार अज़म खान आते में बुर्द द फौज कदे को लोग नफराई दिगा बस आते में द बीमारी रोमाटिज़म किशमो मगन मोइज रोमाटिज़म मगन و زرا و افغان ور بادم مگه دو ناجوری مبتلا شد خلاصه از فوج بور شد باز هتل داشت کاروباری برای روزگار هتل میچلن خدا رحمت کنه کاکاگون ما میامد قچم کاری میکرد باز زمستو که اسکول چھٹی میشد مورا گرفته ایران میکرد ایران هم زیارت میکردی خب هم تو صدقه سری آتی خب ما 100 دفعه زیاد مشهد رفته قم رفته از اینجا سامان میبردی برای سودا کدو باز از زنم دیگه چیز میورد سودا کدو اینجا سودا میکرد ایران و زمان روزگار شو کس خوب نبود از اینجا ادرک میبردی دال نخود میبردی گونی ادرک یا گونی سیر یا گونی هم کوپرا همین تر سامانایی که پاکستان جور میشه سامانایی چوبی میز و زی چیزا خب یک بلوک سامان گلاب پاش انت یک بلوک چیزا در پاکستان جور میشد از اینجا میبرد آتی منش سودا میکرد اینجا بس دیگه چیز میورد اینجا البته یک چیز که خاص طور پر آتی ما برای زحمت میکشید او میٹھو بود مو در پاکستان توتی را میٹھو میگه امیر دیات خو بیلین دیگه ما شاید درو توتی گفته نه تنو میٹھو میگم خو دیگه این میٹھو را این توتی را آتی ما تربیت میداد زیبو یاد میداد دیگه شما خبرین که توتی را هر چیز یاد بدی و امور یاد میده اگر دوکری یاد دادی و دوکری یاد میگیره اگر کلمه یاد دادی و کلمه یاد میده الله اکبر گفتی و الله اکبر یاد میگیره یگو تورای دیگه یاد هر چیز که یاد دادی و امور یاد میگیره دیگه از مو خانه مو دیگه کس خونه بود دیگه آتی ما خدا رحمت کنه شروع کیر میورد و زمان پنجرای آینگی بود بسیار پتریای کٹا داشت چرا که میتو پنجره چوبی را میدام که توتام قد دندون خو قد نول خو قد قشون خو نه بذاته ما شروع ما دیاد میں دال نخود تر کده پیش از میشت وقتی که قبضه دور شروع میکرد ناز و نخریزی زیاد میشد این اندازه کنی اگه ایوان که قب یاد میگره اون ناز و نخریش زیاد میشه خوراکش خوب میشه سهولتایش خوب میشه یک ریزه ډولۍ مې شاو بود همې شاوش بدلیم کدی یک ډولۍ دیگه مې دال بود دال نخود دیگه این قبضه دوری که یاد میگرفت آتی همه دیگه خوراک از زیر بدلی میکرد فوری دیگه بلدیزی ممپلی جلغوزه پیشوری از او میورد و مرج سرخ تازه پیدا کرده میورد این دیگه بسیار ناز میکرد دیگه همون چیزایی که ایرانیا خوش داشت آقا بفرما خسته نباشی قربونت برم یا علی مدد این زی تورا یک چند الفاظ آتے ہیں یہ توتی یاد میداد میٹورا بس د ایران کی مبرد بس از دلخواه خوی سودا میکرد دمو قصد پیسه که دل خوش میشد دمو قصد پیسه را سودا میکرد دیگه دمی ما دوسری گبار آدم زی متوجه شدم یک کتا کی زبون تورنا مگا از گفت تورنا میشه خاص نخره نداره نه آدمی خوراک هم داده میشه وقتی که زبون تور یاد گرفت از گفت شد فرمان بردار تو شد از بعد نخریش زیاد میشه نازش زیاد میشه از بعد خوراکایش خوب میشه البته یک تاوان دیگر هم منه هر کس کی زبون دیگرو یاد میگیره هر کس کی از گفت دیگرو گپ مگا اسپیکر دیگه جور میشه لاود اسپیکر بلندگوی دیگه جور میشه او قفس شی مضبوط میشه غلامی از او بلیشی مور میلده دیگه او آزادی را د چیم خونه نمیگیره کس کی برای دیگرو گپ مگا و یک چیز دیگر هم ما د یاد ما آیا که د کوچای مو محمد اکمرتکا یگو کس بیزو میورد یا شادی رکی مگم نه اور تربیت کرده قد زود چی کارام کرد خرس میورد یگو کس بوز میورد دنه بوز سری یک دنه چوک در 4-5 شستا کرد چی کارام کرد او بوز دیگه یک چیز دیگر هم امزی ما یاد گرفتم که هر کس کی یگو ایوان را تربیت نه یا یگو انسان را تربیت نه او از خود هدف داره او برای مفاد خود تربیت منه
دیگه یک زبان دیگه چیز را که با متوجه شدم مثلا طوطی هر چیز که یاد میگیره و معنایش نمیفهمه همین ترزمو زوری غیتا یک بلوک شعارا میدی معنایش نمیفهمه یک بلوک گبار مگه مو معنایش نمیفهمه اگر ما بسیار کلو دا وضاحت بگم واضح آدم تو پارو میشه مو معنی یک بلوک چیزار نمیفهمه از کدنی نمیفهمه ما که در افغانستان بندی بودم در لومو که قوا هم ده بود از اونجا شو جنازه میمد چرا که اونا زور بود حکومت بود دیگه بعضی ملایون افغانستان که خنیز نام رفت تبریک و تسلیت میگفت که در اینجا هم شروع یاد شما یک تبریک و تسلیت میگفت مردم ها لیاز میکرد صرف یک آدم مر گفت تمام خاندان ما کشته شده گفتم ده خانه مر تبریک میگفت دیگه اونجا هم یک نفر که قبر فهمیده بود جنجال کرد که و برار از ما خود جوان بچه می شهید شده شما چطور ما این مر تبریک میگیم خود چون که توش میشه دیگه که بورین این تر بگین مردم رو دمزی گواه بازی بدین دیگه این هر کس هر چیز رو مثلا شما دو میله ها اوش کردین موق دا پاکستان اوش کردین حتی رقص دا اسب دا اشاره صاحب خو رقص منه امو اسب که دا اشاره صاحب دا اشاره گو کس رقص کنه امو تو وقت قیمت چقدر زیاده نه دیگه ناز و نخریش هم زیاد طرف ازو توجه هم داده میشه لیکن طوطی هر چیز کی یاد میگیره و معنایش نمیفهمه مثلا یک دفعه مگه شیر والا همدا بدن دروازه ټک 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 از درون आवाज آمد کی استه ایگو شیر والا باز انتظار کس نامد باز ټک ټک کرد باز از درون आवाज آمد کی استه ایگو شیر والا تو 4-5 دفعه می تر شد شیر والا رم قار شد که بابا ما دیگه جایم رفتنیم شیر بردنیم خالی پرسان نه نمایه بسیار قار شد پنجم ششم دفعه که باز ټک ټک کرد که از درون आवाज آمد گفت کی استه شیر والا قار شد گفت تو کی استه از درون आवाज آمد شیر والا و وقت شیر والا بایلا فهمید که تا خانه می تویا طوطی وید خبر نداره که ما چیز میگم هر چیز که شنید امور یاد میگیره دیگه یعنی همیشه حیوان دیگه او معنای قبر نمیفهمه خصوصا طوطی لیکن مو باید بفهمی هر چیز که میگی مو باید بفهمی که مو چیز میگی اگرچه در زندگی خود دیده انسان هر چیز راست دیگه یاد میگیره را گشتوره شیشتوره کالا پوشیدوره قلم نگرفتوره نوشته کدوره خاندوره نان خوردوره او خوردوره برادر قبضدوره هر چیز را مردم از دیگه یاد میگیره لیکن بعضی چیزا کورانه تقلید میگه اونزو او همیشه انسان را تاوان میده هر کس که کورانه تقلید منه مثلا پر سال که ما لاهور رفتم یک دوست رفته بودم پالوی خانهش یک دنه خانه بسیار خوشنمایی بود 4 منزله در پالوی زو باز یک دنه دیگه هم 4 منزله بود لیکن نیمکله بود و نیمکلگی زو او بسیار کونا معلوم میشه ما ایران شدم که یاری انډوال خو پرسان کردم گفتم یه همسایه تو چرا کیس میسه بلیولی شی چی مشکل داره این خانه خو بسیار کونا معلوم میشه این چرا جور نکرده چرا کمپلیت نکرده او گفت یار ولبنا خانه که خوشنمایه او از یک دنه پنجابی استا که بسیار گاه غریب بودن امی مرد که خانهش نیمکله ای کټه افسر بود د پورا کوچه دیگه رو بزی می چلید بلیار کس پٹکا مکدو ادھر آو دودھ لاؤ اور جاؤ دکان سے دوائی لاؤ بورن بریم نان بیرین بورن بریم شیر بیرین پورا محله فرمان بردار ازی بود پیسه دار هم بود روب هم داشت افسر هم بود گفت دیگه این کس دیگر قصد ایتلم که تمام در نظر ازی ایوان میمد بسیار توهین هم مکد گفت تمام عقیل را گفتم هم سایه که حالی اولیشی 4 منزله خوشنمایه گفتم خدا چی رقم شد یک بچه ازی در سعودی رفت گفتی که در سعودی رفت یک چند دیر کار کرد بس 2 برار دیگه خورم کوی کرد ماشاءالله 3 برارو خوب پیسه کمایی کرد بس از اونجی پیسه رایی کرد امی اولی را 4 منزله جور کرد تا اینا منزله آتا و آبیش میشنه که اونا بلی زینه بارشنه نمیتنه دیگه 3 منزل دیگه شهر 3 برارو برای خودون جور کرد حال شکر تمام شما غمده پیسه قدر آوردن آرسی کردن یک شی
کاروبار سیمی برخ انتارای بجلی را یکشی او کاروبارمون یکشی ایجنسی سیمنت داره دیگه شم که است کاری دروازه مروازه جور نه خلاصا کو زندگی زنا بسیار خوبه لیکن اینی مرتیکا که افسر بود ای متقاعد شده ریتایر شده از نوکریش خلاص شده دیگه ای هم دید که ولا و نه این رقم خانه جور نه ای گفت علی خو تمام گای نه خو نوکر از ما بود یا از ما چیم میزد از ما تاتر بود یعنی نه از ما بال رفته بیل کی ما هم جناوری خانه تیار کنو ای که زد اول نه منزل جور کد دیگه شرم خو چوکاٹ شیشت مگر نه کلکینه نه دروازه نه پلسته یت کار نه تنست بچه‌ام نداشت تمام دخترون نزدیک است نه شوی که رفت علی تنا قدیم زو خاتون خمنده د خانه رم جور نمیتونه دیگه این مرتیکا علت چی بود که این چور نزد یه فکر نکرد که ما چند پیسه دارم اون خو می کار رکرد اون بچایش سه نه بچایا از سعودی پیسه رینه اون خو پیسه کلو داره بازو 4 نفره 4 خانه اونا خبری 4 منزل جور کردم ما تانه چیز کنم 4 منزل جور کنم بس پیسه هم کی ندارم دیگه مگه تمام پیسه خور زد د بلیزی خانه تقاوتی یا پنشن خور تمام بلیزی زد خانه جور نشد اولادها مار کدام دکترو شوی که د خانه خرابتم گیا علی بدبخت خدا دنان شوق محتاج بس خنده کد گفتم بس از مو شما که نمیگی مرچا دوره مارکت لخشید کن خوگار کد یعنی همیشه چیمکورکی کی دیگرور تقلید کردی یا هر کار کی دیگرو قدمم بنم خدا او همیشه غلام جور میشی لو همیشه غلام جور میشی مثلا مگامی بیزور همی شادی را امیر چی رقم شکارونه مگایی به خوندن خود را کلو خوش تره مگای شکاری که است دور دمیلی دو دنا کوزه که دانزو بسیار تنگه دانزو چی قصد تنگه که دیست خو اگر همی تر واز منی کوزه چقی کنی دیست چقی میشه اگر دتا مشت خو بند کده بازی در بال کنی او دانی کوزه بند ممنه مشتو بور نمیشه یا خو مگایی شادی نخود را کلو خوش تره چنای را مگایی مرتیکا چیز کار را یک دنا امزی کوزه را دور میلا منیزو نخود شیونه یک دنا کوزه دیگر خود چی پیش خمیلا منیزی نخود از منیزی بور کم تیت نه تا که شادی بینگر نه که درون نخود مخره او ایران میشه که ماس پیدا کنم ما میگم میتر کوزه پیدا کنم نخود بخوری ام تر سنگ گرفته پیش از کوزه پرتاونه ام شکاری یک دفعه شادی بیزو متوجه میشه که یه اونون چه خسته یک دنا کوزه هم مرتبان مور دیس خمینش چقینه وا بابا یه نه نخود گرمم که است چنای گرم بیچاره مشت کو پورنه حالی کی پورنه مشتی پورنه مش حالی کی مشت کو الا کنه چنای تام پر نخود اگر مشت کو پور بگره پورنه مش آخر د اسرا د مسکینی د بسیار د التجار سن از مرتکا سینه این مرتکم بال مش قرار مایا شادی ر بیچاره ر بگره تا گردون چی زنجیر میندازه خلاصه هیرس نخود خوردو دیست یک دفعه در نخود خورد او هم آدم را خراب منه اون در غلامی موری لحاظا چمکورکی شادی اللی اکت نکین اکتنگ نکین هر کار کی تو کدی شادی هم اتر نه بس شادی و نمزو عمل خو ای دو دنا ایوان یک پرنده یک ایوان چارپای را خدا بلدی درس جور کده اگرچه دیگه کلو درس آدره یک درس مخصوص از توتی امیه که گپ گفتور یاد گرفتی گپ دیگرور یاد گرفتی برایش گفتی همو گپر که او تو یاد تو گفتی بس دیگه غلامی تو پخته بس شادی بیزو هم متره یار هر کدر دیگرو کد اگر بیزو کد بس بیزو هم دیگه زنجیر دا گردون چی پورا مو اکثر اوقات تقلید کورکورانه دیگه چی یک بسیار واضح مثال دیگه میدم چقدر تاوان داره این مورا عیبی منه مورا از کار خدا میندازه مورا بالکل بعض اوقات امکان داره مور قربان کنه مثلا مگه یک عاقل بچه آجی کوره درد شد رفت گو مشهور دکتر که مسئله میده و کوره مشهور بود پیش از رفت او دوایی داد خورد خوب شد تمام عاقل خبر شد که بچه آجی پیش فلانی دکتر رفته دوائی آورده خورده ماشاءالله خوب شد خوش هم بود مردم و یک دو روز بعد یکو کسی دیگه هم کوره درد شد او کم پیسه بود مردم گفت پیش دکتر برو گفت بور بابا یعنی بور 500 روپیه فیس دکتر کی میده اونو بچه آجی رفته دیگه
پیش دکتر رفته دوائی آوردم دواییش شما برین امور پرچیش برین ما مورم امو دوائی رو میرم مخورم جور میشم دیگه اون کور درد بود من کور درد بودم من کور درد شدم خوب عقیل والا ایگوش همت کده مور از بچه اجیم پرچیر میره مور دوائی رو میده این مور دوائی میره دوائی که مخوره این چپا میشه بجایی که خوب شنه از دان مرگ بیلا پس میه تمام عقیل جمع میشه این شفاخانه مبراچی جنجالا دکتر سیروم تیر کو پیچکاری کو سیزو بزن انجکشن بزن که دوائی بدی که ازی کو که ازو کو بیلا جا نظر نجات میده خوی نه بس همو پرچی را همو بچه گرفته پیش دکتر میره همو دکتر کی بچه آجی را دوائی داده بود بچه آجی جور شده بود مگر دکتر صاحب بچه آجی را که تو دوائی دادی خوب جور شد یعنی همو دوائی خوردی خبو مردت موی رزدانی مرگ واپس آورد دکتر مگه برای شما نسخه دیگه کستا چرا استعمال منید یه رو که معاینه نم کرد از برای خدا از این گپ شپ منا معلومات منا مگه بچه آجی کو خودانشون خبر این کوره بنده او بنده کوره قیادار جایی که بوره او قدر مخره او که قدر خورد کوره ازو درد گرفته بود این خو غریب آدم ہے بیچاره دو سه روز دیگه نان نبوده از گشنگی کوره ازی درد گرفته بود حالی دوائی ازو چیگه علامات یاگه نه درد یاگه درد کوره یا شما خیال این که کوره درد کد بس هیچ پرسان ننین که علت چی چیزه علاج ازی چیزه تداوی ازی چیزه دوائی چی چیزه بس کوره زوم درد نه کوره زبم درد نه وہ اینی نسخه استعمال کرده ما همین نسخه استعمال نیم د مسائل اجتماعی هم یعنی کلان اشتباه مومنی هر نسخه را که گو کسی دیگه استعمال کرد مو هم استعمال منی مو خون از دانی مرگ مورو مبره مو میره نمی سنجی که ونو اگر می کوره ازو اگر درد گرفت وجه ازو چیز بود اوز پرخوری کورهش درد گرفته مو از گشنگی کوره مو درد گرفته مو نسخه زور که استعمال کردی خمور مخشه دیگه مو باید اول علت درد خود خو پیدا کنی که درد از مو از چیزه باز که تشخیص شد باز طریقه علاج از رو پیدا کنی که در کدام طریقه علاج میشه کدام دوائی برای درد از مو صحیح مو دوائی دیگه کس مور دل بگورم برده میتونه دوائی دیگه کس پرچی دیگه کس مور نابودم میتونه از خاطر ما یک نقل توتی را بلدیشم کردم که آتی ما خدا رحمت کنه توتی را گب یاد میداد که گب گفتو پیش بیچاره را دال نخود میداد از گب گفتو بعد مزدور منپلی میداد دیگه امی دو ایوان را که است کوشش کن که خصوصیات از اینا را از خود نکن که هم خودانشون تاوانن هم ملت تاوان سلامت بشیم